ربطای پروژه تیمو خیلی کردن آدم باید داشته باشم که چیزی خاراکتری که آدم باید سیگده تراتون اگر آدم به نقدی کنه خیلی کنه درج مفتیم دینشاد دین روز اگر خالص کنه که دشمن باشه دشمنات باید با مو تو با مو با خیلی کنیم باید دشمن باشکار باید میان هستی میان Придет? Трое. Окей, хорошо. Окей, امروز تورا تهیلتا گیمون حسادیم و صوفا گیمون حسادیم تورا میگه تورا نچالش میگه خیسه آخرش هم خیسه و امروز علم علیه گیمون حسادیم لو هیا حولم هیورا اگر خیسه نمیشه اگر خداوند دنیا نمیساخت و امروز میشو گمن حسادیم ایه موسر که تفیلاتو نشمار آدمی که اگر یاردان میکنه که خیلی باشه اگر دام که تفیلای تقل میشه و تبعه هم خیلی دلیجه دارید که تفیلای تقل شوه تو پامگاش درگیم امروز نوشن سیمانیمیش به اون محضو هم اسرائیل داره سه تا داره زنک داره چه وای پرواش رحمانیم رحمی خوردگی بالدیگابه دیومش بایشانین هم اسرائیل آدمی ایزامی کشتگی بیارون نیسته بیا کلش همگری میشنه دیگه باری چکباری اون بگو دیگه ملتا باری سیمش گمله خسادی اگر سه دیگر دارم باشه اگر من نام دارم بچه ابراهام بیرون سیمش شو سیمش خیسه سیمش خیسه ده یکمش رحمانیم ده دیومش بایشانیم ایزامی کشتگی بیارون شرم خداشتگی شرم خیاط سیسنیایت Скромный. و امرو کل ملخیم الابریات و یادو و شو میزنو شیر ابراهام بینو آدمی که اگر رحمی دیگه میخوره دان که تو از زیری ابراهام بینو تو از ذات ابراهام اگر تو رحم نمیخوره دان که تو ادیل جام دیگه امرو گمرا میگی کل اوسک بطور گونه حسادیم که لو پدن یله و بلنفلای بین امود اولام آدمی که تو را میخونه خیسد میکنه برام میگی تو من خلاص کردی پچای من خلاص کردی ادیگه دنیا که تو را کدی خیسد در گل برام بسیار چیزی قیمت بها سندریم امریم ما یاسه آدم ایناتر می خبلوش المشیخ و دایم بودیم که اونجوری پاشا مشیخ به نکستگی 80% دنیا میرو اگر من اگر 20 مانه 20% ترتیب میلوه باید من میدونم به برولام ابراهیم تنکی گرام میکی لایم داخل تنکی اونجوری پاشا مشیخ بینیم تنکی نبینیم لایم چه نبینیم واسه کاش مال میشه مشیخ سامته گرام میکی هر آدم تعال کرده میتونه کی به خانهش به یک آوسه بره نیست که خانه یکم داره با رون نقاطه یک گام میشه ابراهیم تنگی ما رو باشیم حرف شما بوده که تو رایا نشالش هم خسد آخرش هم خسد آخرش خیمه شده همین خسدش چه خسد؟ نه همه خوزیل حتی دادم خسد من همه خسد کی؟ خسد من کردیم ما تو را میگی میخوای که تو را خانشی اول تو خسد کن آخرش هم خسد کن نه که تو را باشون خسد نکنه نه вначале вы сказали, что Тора в начале хесед и в конце. من اشتباه دمام بمیگم دمام به تو را خانی تو خس کردی آخرش هم چند پدیکاس به خس کن فهمیدی ده؟ تو را میگی گمراس هنیر میگی ما یانسه آدم اینا چهل میخلوش المشیخ چکار کنه کی آدمی زاد همین جنجال مشیخ گریزه برای یا سگ به طور مثلا دین تو را خواه خیست کن هیچی نمیشه اما هستا دلیل هستا که چوه کی خدا نکره
پشابه اون پشا مشخص اون میکشه آدمی که تو نگره تورانو میخونه آدمی که برای تورانو برو آدمی که خیلی میکنه آدمی که اگر میگه تورا به کل اوسیک با تورا آدمی تورا میخونه هم خیلی میکنه هم گناه میشوین گناه میشوین صدی نام داری صدی نمیمونه آدمی پشا مشخص صدی نمیمونه و امرو کل صدقه و حیث شیء سعید عظیم شلوم گدول بقتین گدول بنهم و شمایم اگر این دنیا با ما تورا خانیم خیز کنیم اگر خواهد که بوده من میانی قوم اسرائیل میانی برلانبه یسترای و ماست شتابکی شلویم باشه دنیا به امرو بزمان شیء عظیم به تورا ملصدیم یسرام مسور بیادم و واو نفلیم لفنا اگر تو میگن تورا میخوانی خیس میکنی ویش دشمنای تو پیش تو میغلطن یه سه آره بدست تو میغلطی میتیم بدست تو میتیم بزرگ خیلی بینا هم عقلی زیاد تو میگیری بینا و امرو امارک برخوهو اسرائیل بنای امریتیم زخود بود شمات و زخود ایماهود شنید متوام لخوب اسکو بخیسه برام میگه که بگی بچه‌ام بیرتون اگر خود زخوتی اورام سر یعقوب پایین باشه اگر و زخوت ایماهه بشین بخطه لیکن زخوتای مادر و جنیسه تام شده رویتان خلافته خوازه خیس کنده حیثه هم دیگر به این بیاردم خیس کن در کار و امرو خوی والای خیسه چاتا گمریم زی یوتر میکل از اخیه شیوه شلوما لفانای الف اولو شلوما عمل هر روز 1000 تا گاگوس هم میکشتن برانبه قلوب میوردن و همون که 1000 تا میگن قربانی شلوما عملخ بهترتر خیسه دی شما باشه اگر دمای بهترتر دام میته نخد رو وقت میته نخواه چه بای؟ من شما شاد ما هستم روزی هستم از شما امرو که میشه شوسه خیسه کیلو موده و خلا نیسیم شهستک برخوهو میلیون شهدسو و سرید مصرائیم آدمی که خیسه داره زنکشتا او به همین تورا باور داره به روزی برامدنی همین سرید مصرائیم باور دارم خب ما میشه اوسه خیسه کیلو کافر آدمی که خیسه نمیکنه خدا بخوار پیر خیسه جابه داویدوف پیر خیسه جابه نشنید ها سمیه جنوی ما دیگه با خیسه میکنیم که زنمایه نیوبا جاییم بازارش نمیکنیم پامگایم پلان میکنیم فته توش تا بردن برات زنام اول خیز اختار شد کن بعدی گفت کن شون شینات از دوما و امرو کلا کفر بگیم حسادیم کیلو کفر بیکار آدمی که اگر پسنه میکنه گویی حسادیمه نمیکنه گویا که وست تورای همه پسنه میکنه فهم خدا یار بیوخنان به زکای و سیل و شلایم و یار بیوشوا و لیگ و خدا و رعاب به نمیداش خراب خریب بیوخنان به زکای برمدانی و شلایم به افشام بیوشوا و تنکید به نمیداش خراب شدگیم امار بیوشوا و ایلانو الزیش و خراب بیوشوا گیرون شفتن که وای بخواد ما این جای افتن خراب شده این جای ابرای که خام اسرائیل گناهش میشتاق امروز دست تک بدم داشت اما لبنی علی را لخا دیگه خانم بزنن که بچه میگیرن چاون ترس و وجه ویجو خراب ایشلانو کپرا خا چه هیک موتا ما داریم یک تا ویش خروشه خودی همین باری خیلی بدم داشت آدمای گناهش میشتاق سال یک مرتبه ما یک چیز داریم که همین هم خیلی باید که میشه که باید چه باید زی خیسه که خیسه داف حدستی ولو زی و پاسو میگیر بانو شامتنگی خدا میگه من گوسپند نمیخوام
من گاو گوسفند نبریتان من بیاریتان خسد بیاریتان هم دیگر هم دیگه یاردم کنیتان هم دیگر هم دیگه غمش خوریتان این نام داره خسد 1000 خورما اردنت خسد کردی اگه یه آدم کتی سوا کردی معصیه بخصید خد شایا لگیر بصدقه پام خد الله شا و سفینه با روایتی و اسپکتو قیام یک آدم میگن خاصید دایم صدقه میکرده خسد میکرده میرو باید پر خود به میانی دایره پر خود چپ میشد اما میغلطن او هم میغلطن راور بیاقی با هوا لفنه به دین ای الاشتو لیناسه آدم ها دیدن گفتن که لبی عقیبا این مرده گفتن پر خود چپش گفتن مرده زنش گفتن اوه زنش ممکی اوشو کنه زن این مرده گفتن چلوگیا ادامود با وقتا ایش و عمل دفناو پدرجی دم وقت اولی اخچه شلوگی مرده دنیا اوگشت آمه عملو هوش تباد بیام اتا تو همین بوده که دنده ها رفتم عملو امی خمین ایام کی چه بردک عملو صدقاشا سیتی هی هیلنتا من ایام ما صدقه که میکردن همین صدقه من دون دریا برده خواست کرده عملو مینا تا یوده اجون تو کی صدقه تو خلاص کرد دون اوبه عمل جو دفتا کی شرات الى مکیم الصلاه شماتی کور از گدول میگله هیام من با تک رفتم فهمیدم که دورنی دریابه همین بولنوی دریابه آواز برام ساده چه عمر لزه و زه عمر لزه هم دیگر بسید بریم اوبه رسول علیه ادعیش از زه من ایام میخواهیتان که امنا بریم ادامه شخصت صدقه کلما و هر روز به صدقه نبودک ویس و صدقه میکردک و اتاشا پتحری بیا قوامر بروخ الوکیم الوکی اسرائیل چه بخواه بدوری تورا و دوری حقمی بیا قوات دعا کردن بولرم زنکی تو همخه که تورا چه گفتی تو هم بجا افتادی و دوری حقمیم که همیم این دولم علمه چه که حقمیم گفتین چه گفتن ما صدقات تحصیل میماوید صدقات باری آدمه هم مردن خلاص میگردگی هم بولمازه هم بولم بابه چونی من شلق لخ میخواد کنی هماییم که برو و یمیم تنسهینا نانتا باید در عواته میشه روزگی همین نام ده بطوبه یاردان میکنه من شوی ما صدقه کردم همین صدقه اون من خلاص بکنه خدا خیر و اود کتیم و صدقه تحصیل میماوی صدقه هم مردن خلاص بکنه یعنی هم با صدقه دیگه باشیم برای خواست صدقه بخیر و سمون برای بخلانیا بخیر شما راستا خطاتش برسول زکات اید در